مقامات میگویند این زمان بیشتر از 250 کودک توجیکستانی در کشورهای جنگ زده به مثل عراق و سوریه قرار دارند و حکومت سعی دارد آنها را با والدینشان به وطن برگردانند. در یک گزارش حکومت توجیکستان به سازمان ملل که به دست رادیو آزادی رسید آمده است که حالا در قلمرو سوریه و عراق و دیگر کشورهایی که گرفتار جنگ هستند 234 آیله عبارت از 840 نفر از توجیکستان قرار دارند. در بین آنها 309 مرد، 279 زن و 110 دختر و 142 پسر هستند. در این گزارش آمده است که مقامات توجیکستان توانستند در مدت دو سال اخیر از سال 2015 تا ماه می امسال 19 خانواده و در مجموع 61 نفر را از مناطق جنگ زده و از راه به سوریه و عراق برگردانند. به گفته مقامات در میان این 61 نفر 21 نفرشان دختر و 20 نفر پسر بودند. در گزارش آمده است که حکومت سعی دارد آنهایی را که در سوریه و عراق درماندند و میخواهند برگردند با توجیکستان بوس پاس بیورد. اولی همین سال رجب مو بدردین و وکالتداری حقوق کودک خبر داد که ده ها خانواده توجیکی به سوریه و عراق رفتند، 206 کودک را با خود به این کشورهای جنگ زده بردند. مقامات میگویند دریافتی اطلاع درباره این کودکان توجیک و بخصوص در مناطق زیر دست گروه دولت اسلامی بسیار مشکل است و معلوم نیست طفلان و نابالغان توجیک آنجا چی میکنند. در توجیکستان برای جلب کودکان به جنگ جزای مخصوص مقرر نشده است، اما مقامات میگویند آنهایی که همین کارو میکنند بر اساس ماده 401 کودکس جنایی یعنی جلب شهروندان به جنگ‌های خارجی جزای سخت می‌گیرند. ماه می امسال دادگاه نوای رودکی والدین سه کودک 9، 6 و 2 ساله را که از مسافر به سوریه داشتند به زندان محکوم کرد. ابوالفیض وزیری 33 ساله و ماهیره سلیمی 32 ساله را مقامات ایران در ولایت زاهدان دستگیر کردند و به تاجیکستان برگرداندند. نزدیکان آنهایی که کودکانشان را به سوریه بردند می‌گویند از سرنوشت آنها اصلا درکی ندارند. یکی از آنها بیبیناز عبدالرحمن و ساکنی 58 ساله نویه جلالدین بلخی چند پیش بر رادیو آزادی گفت نبیره هایش حید گل 9 ساله، آیشه 7 ساله و عبدالله جان 4 ساله را در خواب میبیند. هر سه نبیره او را والدینشان سال 2014 به سوریه بردند و دیگر بینشون شدند. مقامات تاجیکستان میگویند برای رعایت حقوق کودک و تامین امنیت آنها و جلوگیری از جلب آنها به جنگ‌های خارجی و گروه‌های مسلح چاره می‌اندیشند. بعد از ظهور گروه افرادگرایی به نام دولت اسلامی در سوریه و عراق در سال 2015 تا کنون صدها شهروندان تاجیکستان به این کشورها رفته و به صف گروه‌های تندرو و تروریستی پیوستند و نه کمتر از 300 نفرشان هم کشته شدند.